همه پس از امتحان آن را دوست داشتن. یک غذای آسان و خوشمزه. مواد لازم: سیب زمینی 2 عدد. برای کسایی که هر روز میگن چی کار کنن عالیه. برای صبحانه یا شام. و یک دستورالعمل آسان و ارزان. بیاین شروع کنیم. ابتدا سیب زمینی رو حلقه میکنیم و بعد همه سیب زمینی ها رو به صورت خلال برش میزنیم. روغن نباتی نصف لیوان. حالا سیب زمینی های خلال شده رو به تابه اضافه میکنیم و همه موادمون رو با هم میزنیم. اجازه میدیم که کمی سرخ بشه. فلفل دلمه‌ای سبز 1 عدد. داخل فلفل سبزمون رو خالی میکنیم و بعد به صورت نگینی برش میزنیم و خرد میکنیم. گوجه فرنگی 1 عدد. گوجه فرنگی رو به صورت کاملا نگینی خرد میکنیم. تخم مرغ 2 عدد. تخم مرغ رو هم میزنیم تا به صورت یک دست بشه. شیر نصف لیوان. فلفل دلمه خرد شده‌مون رو مخلوط اضافه میکنیم. جعفری 4 شاخه. ابتدا سبزیامون رو کاملا ریز میکنیم و بعد به مخلوطمون جعفری خرد شده رو اضافه میکنیم. آرد 1 قاشق. نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، بیکینگ پودر 1 قاشق چایخوری. این مواد رو با هم مخلوط میکنیم و در آخر گوجه رو اضافه میکنیم و مخلوط آماده شده رو به سیب زمینی هامون اضافه میکنیم. سطح سیب زمینی ها رو کاملا صاف میکنیم. درب تابه رو میذاریم و به مدت 20 دقیقه با حرارت کم بپزه. سمت دوم رو به مدت 10 دقیقه روی حرارت ملایم اجازه میدیم که بپزه. نوش جان، غذای ما آماده است. یک دستورالعمل خوشمزه و آسان که میتونید با درست کردنش لذت ببرید. حالا برش میدیم و سرو میکنیم. یک بار سعی کنید و لذت ببرید. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. لطفا زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر فیلم بعدی رو ببینید. و از اینکه تماشا کردید متشکرم. دوستتون دارم.